ببین ببین این گریه یه مرد بسیار بسیار زیبایی. منصوری. یارا تو کجا؟ معمولا وقتی مهمونیات تموم میشه با این گوشه یه مزه‌ای میریزیم. زنون بر دیده تا دل گرده دار. توی مازندران هم میبینیم ای ساقی خرابم کن زمی قلب پاییزی من. یه گوشه‌ای که فکر کنم خیلی هم منتظرش بودن. بسیار بسیار زیباییه. بسازم خنجری نیشش ز فولاد. امیدوارم ما هم صاحب باتری بشیم تا برنامه بعدی و دستگاه بعدی. اگر بار گران بودیم و رفتیم. حالا گفتیم یه سری گوشه هایی داریم که در واقع شخصیت خاص خودشونو دارن که در دستگاه های مختلف و آوازهای مختلف ما اونا رو بررسی کردیم. خب میریم سراغ اون گوشه ها. اولین گوشه که میخوایم بهش بپردازیم اسمش هست لیلی و مجنون. لیلی و مجنون در قدیم خیلی مفصل تر بوده. یعنی چی؟ میگن که 5 قسمت بوده و در واقع شعرهای نظامی رو میخوندن و حکایت و روایتی بوده از مجنونی که میبرنش مکه پیش کعبه که حالش بهتر بشه و دست از عشق برداره و این عشق از سرش بیفته. خب ولی در ردیف امروزی حالاتی ازش مونده و اون لحن اصلی یارا تو کجا و ما کجاییم تو زان کی و ما کراییم. بیدادم بخشی از این، یعنی توی لیلی و مجنون بیدادم خونده میشه. چون من شدم به بوی تو می را نتوان گرفت در دست. پس چیه لحنش؟ لام دام دام دام. و شعرهایی رو میتونیم روی لیلی مجنون بذاریم که وزن عروض خاصی داشته باشن. مفعول و مفاعل فعولن. شعرهایی که اینجوری مفعول و مفاعل فعولن. ای نام تو بهترین سرآغاز. ای نام تو بهترین سرآغاز بی نام تو نام کی کنم با. ای نام تو مونس روانم. رفت و بیداد و بعد فرود. خب پس لیلی و مجنون اشاره به این داره. یه گوشه خیلی خیلی زیبا که توی مکتب اصفهان زیاد میخونن به نام غریبی که اینم حالت روایتی داره و حالت مثنوی داره. لیلی و مجنون در واقع همین بوده قبلا. غریبی هم حالت مثنوی داره، یعنی داستان رو روایت میکنن و سر میکشن به گوشه های مختلف. قبل از این که غریبی رو براتون بخونم، ما یه گوشه اصلی توی شوشتری داریم به نام غریبی. ببخشید یه گوشه اصلی داریم به نام منصوری. خب منصوری رو اگر خاطرتون باشه دوستانی که برنامه چارگاه رو دیدن، من توی چارگاه خوندم. خب و اینم در واقع همون منصوری چارگاه است، ولی پشت سر شوشتری آورده شده که البته روح الله خالقی توی کتابش که فکر کنم 1317 اگر اشتباه نکنم، نمیدونم اولین چاپش بوده، میگه که منصوری که بعد از شوشتری میخونند تازه متداول شده. خب حالا منصوری چی است؟ آی لا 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 لام دام دارارام لا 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 لا. یک منصوری معروف که از شجریان خونده، گوین روی سرخ تو سعدی که زرد کرد. لا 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 لام دام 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 دارارام. یا یک آهنگ بسیار بسیار زیبایی
که مثال منصوری ما خیلی کم داریم، تنها آهنگی که من تونستم پیدا کنم همین بود. بسیار فکر کنم از آقای طاهرزاده باشه که خواننده‌اش هم بی‌نظیر خونده، واقعا خیلی زیباست. من پیشنهاد میکنم دوباره گوش کنین و دقت کنین، در عینی که یه ریتم اینجوری داره، ریتم حالا 4 تایی 2 تایی داره ولی آزاد خونده شده، که شعرش هم مطمئن نیستم، حالا بعداً شعرشو نمیدونم متاسفانه است که، و بسیار بسیار ببین ببین این گریه یه مردی که یه هاش ظهور درده. ببین ببین این آخرین صدای این بی صدا، شبخونه کوچه گرده. قلب پاییزی من باغ دل واپسیه، خوندنم ترانه نیست، حق حق بی کسیه. خیلی زیبا به نظرم آقای دایروش، خیلی قشنگ خونده، خیلی خوب خونده، اینتوناسیون عجیب، اصلا بی‌نظیر. خب یه مثالی بود توی منصوری. حالا غریبی گوشه خیلی خیلی دلنشین و روایت میکنه، روایت که استاد کسایی اینو خونده، توی مکتب اسمون خیلی اینو میخونن و خیلی زیباست. روایت مجنونیه که به دنبال تربت لیلی میگرده. خب غریبی شنیدستم که مجنون دل افکار خدا، بشد از مردن لیلی خبردار عزیز جان. گریبان چاک داد او تا به دامان، به سوی تربت لیلی شتابان. این دوتا رو با هم مقایسه کنیم. لیلی مجنون چی بود؟ یارا تو کجا و ما کجاییم. غریبی شنیدستم که مجنون دل افکار خدا، بشد از مردن لیلی خبردار. خیلی شبیه. خلاصه مجنون میگرده به هر سو دیده حسرت گشاده، بدید آنجا که طفلی ایستاده. میره منصوری. سراغ تربت لیلی از او جست، پس آن کودک بخندید و به او گفت. کودک میخنده و به مجنون میگه تو را مجنون به سرگر عشق بودی، ز من کی این تمنا می نمودی. ز هر جا می روی تو جستجو کن جانم، کفی از خاک او بردار و بو کن حبیبی. همان خاکی که بوی عشق برخاست جانم، یقین دان مدفن لیلی همان جاست. در واقع روایتی میکنه این گوشه غریبی که بسیار بسیار زیباست. خب یه گوشه‌ای که فکر کنم خیلی ها منتظرش بودن و همه این گوشه رو میشناسیم و معمولا وقتی مهمونیات تموم میشه با این گوشه یه مزه‌ای میریزیم هممون به اسم بختیاری. اگر بار گران بودیم و رفتیم، اگر نامهربان بودیم و رفتیم. در واقع لحن چیه؟ لا لای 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 لا لای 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 لا لای لای، که معمولا توی ردیف وقتی بختیاری خونده میشه بیداد هم باش خونده میشه. شعر رو میتونیم هر شعری که وزن دو بیتی داشته باشه روش بذاریم. مفاعیلون مفاعیلون فعولون، ز دست دیده و دل هر دو فریاد، که هرچه دیده بیند دل کند یاد. بسازم خنجری نیشش ز فولاد، زنون بر دیده تا دل گردد.
شعرهای دو بیتی رو میتونیم روش بذاریم. نمیدونم دلم دیوونه لا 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 لا. خب اینم از بختیاری. توی شوشتری در واقع اینجوری بگیم که توی تعزیه خیلی از شوشتری استفاده میشه، چون ما در قدیم تعزیه، حالا امیدوارم که توی برنامه تعزیه برنامه مفصلی برای تعزیه ضبط کنیم که در واقع خیلی از ملودی های ایرانی، خیلی از نغمات موسیقی ما از طریق تعزیه رسیده به ما. یعنی که اینا شاید کاربردهای دیگه ای داشتن ولی برای بقای خودشون افتادن تو کانال تعزیه روزه و به ما رسیدن. ما در قدیم در واقع توی تعزیه 5 نوع مقامات مختلف داریم. تعزیه مسلم بوده، تعزیه علی اکبر، عباس که عباس در همایونه و شوشتری توش خیلی استفاده میشه. امام داشتیم، تعزیه امام تو ماوراءالنهر یا هر توی نوا. تعزیه عباس که در واقع توی شوشتری خونده میشده. حالا مثلا تیکه‌هایش رو براتون میخونم. هنوز از من ندیدی غم، هنوز از من ندیدی غم، که دشت کربلا در توست، که دشت کربلا در توست. امیدوارم شعرش رو درست خونده باشم. که در واقع این نغمه میبینیم که این نغمه قبل از حتی تعزیه خیلی آوازهای قدیمی داریم که از همین ملودی استفاده میشه. مثلا امشب خروس از نیمه شب بگرفت راه بام را، باید سحر خون ریختن این مرغ ناهنگام را. ساقی خرابم کن ز می، ساقی خرابم کن ز می، تا رو به آبادی نهم. این است پایان طلب، این است پایان طلب، رندان درداشام را. که ما مثلا این ملودی رو توی مازندران هم میبینیم، میشنویم، توی آوازاشون هست. گله هر روزه من در کجایی، نماز و روزه من در کجایی. همونی که توی تعزیه میخونن. هنوز از من ندیدی غم، که دشت کربلا در توست. یا مثلا شب روز انتظارم کی میایی، دو چشمونم به در شاید بیایی. یا مثلا یه شعری داریم توی جنوب که متاسفانه نمیدونم شاعرش کیه و شعر بسیار بسیار زیباییه که توی این حال، توی این ملودی خیلی خیلی میشینه. میگه که بشم اشکی یا از چشمت جدا شم، بشم اشکی یا از چشمت جدا شم، بلغزم روی گونت جا به جا شم، بلغزم تا بیفتم روی سینت، بلغزم تا بیفتم روی سینت، همونجا با دل تو آشنا شم. شعر خیلی زیباییه. بشم اشکی یا از چشمت جدا شم، بلغزم روی گونت جا به جا شم، بلغزم تا بیفتم روی سینت، همونجا با دل تو آشنا شم. یه دوری زدیم توی شوشتری. امیدوارم ما هم صاحب باتری بشیم و این باتری دیگه اذیت نکنه و خوب و سرحال باشید. ممنون از اینکه حمایت میکنین و برنامه رو معرفی میکنین و سابسکرایب و زنگوله و این چیزا رو پایین خودتون میدونین. و سپاس از کسایی که برنامه رو حمایت میکنن. ما یکی دو تا لینک گذاشتیم برای حمایت از برنامه، دوستانی که علاقمند هستن و سعیمون بر اینه که بدون نیاز به تبلیغات و فلان اینا برنامه رو مستقل ببریم جلو. ممنون که هستین. بریم مثل که گویا دوربین داره تموم میشه، مواظب خودتون باشین تا برنامه بعدی و دستگاه بعدی. امشب خروس از نیمه شب
بگرفته راه بام را، باید سحر خون ریختن این مرغ ناهنگام را.